نشان با دوستان لکنم اینایی کاز میدان خدا خیرم پیش کنه سو شده بگیر نمان هر دو نالم میکنیم شارشوری لندن تکان خراب نشی شارستم کسی تصف کده بان چه جوانا ایمیل است از تو میکنم پرسان ما و بروش بخوانیم اینایی گز و میدان میرای تلی قربا مرا گفت که بخواد ایمال جانی امیری امرایی اندیوالا میگم ثابت بردک عزت کردی فرامان با گلون گر بیایا شرطی میکن نزمان تا دو پخته نبود نکنی شوق پارمان آفتاب با دو انگشت هیچ وقت نمیشه پنهان 500 تا باشه گوسفند بس از یک چوب چوبان 500 تا باشه گوسفند بس از یک چوب چوبان 100 تا باشه خواننده پیش من نداره جان اگه باور نداری اینایی گز و میدان هر کی کردم بخوانم ماشینکش میشه جان صدقی وطنم شوم پایتخت شهر کابل است شیر جوانای میل است فرفردش مثل گل است از جنگ مگی خست است نیاز ما مسئول است کسی در فکر دنیاست در حقیقت غافل است مال دارای جان عاقبتم باطل است شخص مخلص در چی گوید نزد مردم باطل است خدا جان خوشی بدم کلی شوقی محفل است اولادات آدم کلوش از خاک و گل است شاعری آسان نیست بسیار کار مشکل است صدا باشه خواننده پیش من خوش شاگرد است گلخانه قرباقی بپرشان و دل است شام صفای دمره نظری داره بیان نظر سواد دارم نه قلم و نه خطر تصوتای قدس پایی پشت مستوای پدر دمیدان معلوم میشه هم زدنی هم ززگر نظری خدمتگار است شعر زیر و زبر هرکی کتون بخانه آخر میشه خاک بسر سرفراز کمندان تو کمندان مسکر شعری بچی خطاب امشب شدم یاد آور سرابی بچی پالوان نظری داره بیان شعر آسان زنده باشی امرایی اندیوالان مرا میگه بیایی من دارم برایی شیرانی بچی خطاب از ما دیگر چی خواهی مصطفی قربان بانکی بانه یادگاری امید جانی پنشیری شفانه نشانی میگم رای میکودام شیرکای مستجیاری زکر جان شمالی بانکی بانه یادگاری دانه دانه بخوام شیرکای مستجیاری خانم از دلی پر خواننده است و مشهور بسرد قدس پایی تفتن میکنم جور تا مرا کی داره هر پکل کله کور اخلاقی زنده باشه بد اخلاق رنگیش دگور تا که چک چک نباشه کی سر میگیره میدان میگم اتقاری بشید بیرقای تست نمایم نورخمان قرباق قیلونا خون نوش جان خوشکو زیر شمالی مرا گفته که بخوان امید جان پنشیری دا بیرقای سلام ذکر جان شمالی شرط میکنه زبان یک جوانی دل دادم عاشق بود فوق‌العاده سر دختر مقبول و مثل مای جاده میدیدم در هر کنار در گوشه و در بازار یک جوان دختر با راز دل میگو بسیار شیرکای مستجیاری
میرا جانی کویستان دوباره کن میرا عریف تگیرم گایا ماشینکش میشه جان شبابی میشم شوایه داشت جانم و شوایه حکومت نشنفانیه بانک بانه یادگاریه ببینم کم رفتم و گشتم گزارستم سانه بادم میبینم و سر بیل رفتارستم دانه دانه یک دانه گنج بودک دا ویرانه میگم تا برو جان دشمنایت نمانه خالد برد بخوانم تا قدرت و توانه باران خراب میکنه دام که نباشه کاغل تا منزل کی میرسه خواننده باشه بزدل میخوانی کی لاس بیکر از دلم شوی خبر نظرت سواد دارم نه قلم و نه خط کی ما ملانی شوه من پشتش در مندر حاجت نستا بداقی ممردم نکر هستم درر شهر ما شرفی مصطفی قرباقی یک ندار بی خرابی گوشکل خاری میگم خاری بشیره نداری خرابی با کسنت میبینم تو میشی خود در منبر کتم خدا بند کدی میشی سالا در بدن برشی افغانستان بخوانم رقم رقم دانه دانه بخوانم اوار اوار امید جان پنشیری شیرای مزدل و جان چشم نازک کنم نگوی نکردی پرسان نگو نکردی پرسان با ما هستی دل و جان بسلطایی مغالی از ما خمیشن پسمان جوان قرباقی پر دوش از میروان باداری سرای خواجه ام نامداری ام نشان شیرانی بچی خطاب بیرق قاید نمایان بشار کنه آوازه پیداست در تازه جان جوری آرامی قبرش نمیبارم هرچی میگم که باشم بازوانو میخارم اینا رو خدا باکم کو برشان نازدانم دیگارا بگیر کردیم که تو دارم گذاره جان جوری آرامی مصطفی نمیفاره پایبان کردیم کتیبه از تم خاننده سرخه کل دوستا میفهمه اشوکای مستی بگیر خوشت دادی خبر تو قماندان بسکر من که سندن میبینم گوشت روغن برابر تو مامالانی شوی مده پشت در مندر در میدان معلوم میشه هم زدنی هم چیزگر اینا رو معلوم میشه کی ده زیر از کی ده سر زدن زرگر است یک زدن آینگر شیر مرجای بند افتاد تو گرد بزن بده در لایتر بزن بده در ویز بده اکسلیتر غیبت نکو مصطفی غیبت از کار سیاست اینجا چیزی بگویم تا دفتر میکنه قر ای خونیستم ملامت ایزد چرس و خاکدار نان خوردگی شوه بسرم میکنم زار بسرم نکنی زار میخوانی مردانوار شام مصطفی دنبوره دل تبیگی قرار کل دوستا میفهمه دفر دستم اجداد ستا باشه خواننده پیش من هستن اسوار بیا بیا تا پیشون داری دنیا یخشم رقمش دار باشی رشایتم میکشم میخوانی مزدل پر چه رقم میکنم جار با
شورش افغانستان شروع میزن اول مکیسمت میبینم ماشین دستن اول اخلاقی زنده باشه بد اخلاق رنگش نگور خدا عریفای تزده چشم چپت شده کر کل دوستا میفهمم من سر دستم زور میخوانیم از دلوچان پخته هستم غزل خان شام صفای تنبوره شیرای مرا نخوان تصوت قدس بایی هر جای دادیم این پیان دردید گیرم دولکی میزنی شانگردان باشرکنی آوازه پیدا است در تازه خراب نشی و برش خوردن سیب تازه هرچی میگم چوب باشم باز بازار نمیمانم دروازه را کو بستم ای گریختن ندانم و دوستان نکنیم چی در دست و چی چاره دویدن گوساله تا با خود کادانه دویدن گوساله تا با خود کارانه هر کی سعی نخوانه سخی او را شرمانه دشمنان لالا ضرور در این دنیا نمانه امیز بی معیشت قدر ما را میدانه بیا که چکر بزنه شار نامک رویانه مدل کلان آغاز از خانه یک دیوانه مطلع کلاناست از خانه یک دیوانه بازی بزرگا گفتن گنج بودن در ویرانه دشمنای ای